محمد وقتی که به هر حال خودش رو تثبیت میکنه، مثل اینکه یه اتفاقی که میفته، حالا توضیحات شما رو در اون مورد میخوام، ما ایرانی ها دوچار نوعی بدشانسی میشیم. بله. در مقابل ما روم به اصطلاح خوش شانس هست که اسلام نمیتونه در اونجا توفیقی پیدا بکنه و ولی در ایران میتونه این توفیق رو پیدا بکنه و ایران رو از پای در بیاره و از اون تاریخ سلطه دائمی رو بر ایران داشته باشه. آیا این نظر درسته؟ خیلی حرف خوبی زدیم به این جهت که ما اسکندر آمده ایران، رفته، چیزی از یونانی بر جای نیست. مغول ها آمدن ایران، رفتن، هیچ چیزی به ما نیاویخته جز 20 لغت مغولی که در زبان فارسی باقی مونده. اما اینها آمدن به ایران، ما تسلیم دائمی شدیم در مقابل چرا؟ بخاطر با ایدئولوژی آمدن عزیزم. یکی میفرماید به روم، روم نیرومندتر از این بود که اینا بتوانن روم رو شکست بدن. هم سلاح ایدئولوژیکشون محکم بود، یعنی مسیحیت رو داشتن، هم اینکه در واقع به لحاظ نظامیگری و استحکام فرماندهی اینا میسر نبودن روم رو شکست بدن. اینا ما رو در منتهای ضعف گیر آوردن. در واقع اسم روم رو آوردین. میخوام خدمت شما عرض کنم که در همین دوره‌های آخر حکومت ساسانیان دو جنرال ایرانی، یعنی شاهین و شهربراز، روم رو شکست دادن تا منطقه فلسطین و چلیپای مسیح رو به ایران آوردن، یعنی همون چوبی که مسیح رو داشت کردن، و از طریق نزدیک قسطنطنیه، همین استانبول، اینها پیش رفتن به طوری که هرقل گریخت و در اونجا پنهان شد. به مدت 2 سال هرقل تعبیه سپاه میکرده و نقشه جنگی میکشیده و در ضد حمله که کرد، ارتش ایران رو کوتاه مدتی قبل از حمله عرب یک سره منهدم کرد، طوری که ترس از این بود که شاهنشاه ایران ممکن دستگیر بشه گریخته. بنابراین این شکست مهمی هم که هرقل به ایران وارد کرد، سازمان ارتش رو وارد کرد، کشمکش خانوادگی، نبودن فرماندهی، همه اینها و در واقع 450 سال حکومت دینی مردم رو بیزار کرده بود از این حکومت. مردم ما بدین وجه عمل میکردن که وقتی از عهده حکومت بر نمی آمدن، منتظری میشن نیروی خارجی حمله بکنن، موقع کمک حکومت نمی کردن. ما در روز قادسیه 6000 سوار دیلمی که دلاورترین سپاه ایرانم هست، گزارش داره که اینا نشستن و زین اسب رو نگاه میکردن، هیچ کمکی برادران خودشون نکرد. این است که دلایل بسیار بوده، دلایل شکست. اما این که فرمودید به جهت اینها با ایدئولوژی آمده بودند. من حرف یاد چایکانچک انداختی، چیان کایچک میگوید که جنرال آمریکایی میگفت که ما عرض کنم که به چیان کایچک کمک میکردیم. این خیلی خیلی مصر بود که با کمونیستا جنگ کنه، نه با ژاپنیا، در حالی که ژاپنیا دولت خارجی بودن. گفتیم آقا شما بایستی با اینا دشمنا فلان. گفت نه، اینها دشمن پوستن، اینا در واقع مرض پوستی هستن، یعنی که این ژاپنیا، اما این کمونیستا بیماری قلبن، ما بایستی اینا رو اول، این بیماری قلب خیلی تشبیه خوبی کرده. میگوید که بنابراین با ایدئولوژی آمده. البته فراموش نکنیم که ایرانیان هر آینه نمیتوانستن، چون انقدر این دین خشک و بیابانی بود و اساسا غریبه بود که ایرانی ها نمیتوانستن این رو به وجه که محمد میخواست و عمر میخواست بپذیرن. این است که همین تشیع، همون تصوف، همین در واقع عرض کنم امام خدایی که ایرانی به وجود آورده و همین تشبث به علی و خاندان علی و اینا، یک بازسازی در واقع روزگار گذشته است، یک بازسازی از عقاید زرتشتی است. این است که ما مسلمان هم نشدیم در واقع، یک نوع شیعه‌گری رو عرض کنم که به جهت اینکه شما اگر در اقطار در واقع ما نامسلمان‌ترین مسلمان ها هستیم، نامسلمان تبارک الله، یعنی شما در اقطار گیتی سفر بفرمایید، اگر نگویید من شیعه هستم، میبینید چه چیزهایی سایر مسلمانان به شیعیان میگویند، از قبیل رافضی، از قبیل قزلباش، از قبیل حتی مجوس. مجوس این است که اینا دلایلش بوده. اما باز عرض میکنم که ما خود اسلام یعنی تسلیم، سابمیشن به قول فرنگی ها، یعنی شما تسلیم بشید. این نماز با این شکلی که هست، این برای شکستن غرور انسان هست که کاملا تسلیم الله بشه. این است که برگردیم سر سخن، زندگی حضرت رسول در مدینه یک سر زندگی سیاسی است،
این زبان خشن و تهدیدآمیز قرآن، این دستورهای قتل و بریدن دست چپ و پای راست و هر کجا اینها رو دیدید بگیرید و بزنید و بکشید و اینها، اینها همه کارهای سیاسی بوده که کماکان ادامه داره. و چون گفتن که منشأ احکام اسلامی در واقع قرآن هست و رفتار رسول، بله این رفتار رسول هم اینجاست. هفته گذشته عرض کردم خدمتتون دفعه آینده که این وقتی که مجلس میگوید که شکنجه نباشد، اون شورای نگهبان باشد، شورای نگهبان درست میگه، چون خود ایشون هم شکنجه میکرد، حضرت رسول شکنجه میفرمودن، شلاق عرض شود که درآوردن چشم، بریدن دست و پا، اینا این حکمه هست، این حکمه هست.